با سلام گرم و صمیمانه به شما بینندگان عزیز، با این امید که خوب و سرحال باشید. سیما بهاری هستم، در خدمتتون هستم از برنامه گفتگو. علیرغم تهدید کشورهای همسایه عراق و علیرغم مخالفت آمریکا، رفراندوم در کردستان عراق برگزار شد. در واقع میشه گفت مردم اراده و عزم خودشون رو در کردستان به نمایش گذاشتن و رأی به استقلال کردستان دادن. اینکه بعد از رفراندوم اوضاع چی میشه موضوع گفتگوی امروز برنامه ماست، همراه با نسان نودینیان. سلام به شما نسان نودینیان، خوش اومدید به برنامه گفتگو. منم خدمت شما سلام عرض میکنم. خیلی ممنون که این فرصت دادی درباره رفراندوم صحبت بشه. خواهش میکنم. رفراندوم بالاخره در کردستان برگزار شد. برامون صحبت بکنید از حضور و دخالت مردم به چه صورت بود؟ بله، خب خیلی مشخص بود، چون این رفراندوم یا همه‌پرسی در 25 سپتامبر پوشش خبری بزرگی داشت از طریق میدیای اجتماعی و تلویزیون و واقعا میتونم بگم حضور مردم خیلی چشمگیر بود. تعداد زیادی شرکت کردن. طبق آخرین آماری که امروز منتشر شده، بیشتر از 3 میلیون در همه‌پرسی شرکت کردن و حدود 2 میلیون و 800 یک کمی بیشتر هم رأی به بله به معنای استقلال کردستان و حدود 220,000 هم رأی به نخیر به عنوان موندن در چارچوب عراق دادن و مشارکت مردم به این شکل بوده. تقلبی به نظر من شکل نگرفته، چون از یک هفته 10 روز گذشته فستیوال های شادی و در جاهای مختلف در شهرهای عراق برگزار شده و مردم حضور چشمگیری داشتن و در واقع میتونم بگم مردم شهرهای کردستان عراق از این همه‌پرسی و یا رفراندوم به شکل گسترده و وسیعی استقبال کردن و حقیقتا تا آخرهای شبم که ساعات برگزاری رفراندوم تمام شده بود، هنوز صف مردم بودن، می اومدن و رأی میدادن و البته ما که موضعمون اعلام کرده بودیم و طرفدار این بودیم که مردم به رأی خیر بدن بله بدن به رفراندوم و برای استقلال و جدایی کردستان. خوشبختانه این مشارکت هم بسیار بالا بوده، رأی بله و حدود از شود 92.7% این رأی بله رو دادن. خب این رأی که مردم دادن، رأی به استقلال دادن، معنی عملیش چی میشه؟ یعنی جدایی از عراق؟ مردم در واقع به نظر من اومدن و رأی دادن که از عراق جدا بشن. مردم حسابشون با هیئت حاکمه احزاب اقلیم کردستان جداست. قبل از رفراندوم و تا امروز هم بالاخره حزب احزاب اقلیم کردستان و بارزانی اعلام کرده بودند بعد از همه‌پرسی 25 سپتامبر ما هنوز استقلال کردستان رو اعلام نمی کنیم و وارد مذاکره با دولت مرکزی عراق میشیم. به این معنا هیئت حاکمه یا احزاب اقلیم کردستان در رأس این رفراندوم، برای اونا هنوز مسئله استقلال و این رأی بالا و مشارکت بالا به این معنا نیست که یک روز بعد از این همه‌پرسی اعلام بکنن که کردستان مستقل شده و مردم با درصد بالایی نزدیک به 3 میلیون نفر رأی بله دادن که در چارچوب عراق نمونن و کشور مستقل کردستان تشکیل بشه. مردم اینو میخوان و رأی بالا به این معنیه که مردم خواهان استقلال کردستان هستند، ولی به دلیل موقعیتی که بالاخره احزاب اقلیم کردستان در حداقل 2 دهه گذشته داشتن و در حاکمیت این منطقه بودن و احزاب
به اصطلاح شریکی هستن با دولت‌های منطقه، به ویژه ایران و ترکیه و دولت مرکزی که حتما رابطه نزدیکتری داشتن. خب اینا در چارچوب دیپلماسی و رابطه‌ای که با این دولت‌ها داشتن نمیتونستن یا نمیخوان فوری این رأی مردم رو که رأی بالایی برای جدایی و استقلال کردستان تبدیل بکنن به یه رأی به اصطلاح جدایی و اعلام بکنن از امروز کردستان جدا شده و میره که دولت خودشو تشکیل بده. خب تا همین جای این اقدام یا این حرکت حتما میتونه تاثیرات سیاسی معینی داشته باشه. تاثیرات سیاسی معینی که از نظر شما میتونه چه توی عراق و چه توی منطقه به جا بذاره چی هست؟ تاثیرات سیاسی به اصطلاح مختلفی داره، چون این مسئله جدایی از عراق مسئله‌ای که بالاخره مورد مناقشه و دخالت دولت‌های منطقه قرار گرفته. به نظر من اولین تأثیر و مهمی که داره اینه که رابطه احزاب اقلیم کردستان و با دولت‌های ترکیه و ایران مشخص‌تر میکنه، به ویژه با ایران و ترکیه، دولت مرکزی عراق هم به همچنین، به این دلیل که تا کنون ایران و سپاه قدس و نیروهای انتظامی و قاسم سلیمانی، خامنه‌ای، تمام اینا دخالت‌های بسیار مستقیمی در کردستان عراق به ویژه با حزب اتحادیه میهنی داشتن و از طرف دیگر دولت ترکیه دخالت‌های بسیار مستقیمی در کردستان عراق داره از کانال حزب اقلیم کردستان بارزانی. به نظرم بعد از این همه پرسی و این شرایط جدید یکی از تأثیراتش تعیین شدن و یا متعین تر شدن و تعریف شده تر رابطه این احزاب ناسیونالیستی با دولت‌های منطقه است و فکر می‌کنم میزان دخالت اینا کمتر میشه به مرور، هرچند در این اوایل فشارهای به نظامی، اقتصادی، محاصره ها زیاد میشه که الان بحثش گرمه، ولی بالاخره از این لحاظ به نظر من مردم نفع میبرن و دست دخالت اینا را از زندگیشون کوتاه میشه. و از یه طرف دیگرم که خیلی مهمه و این فستیوال ها و مشارکت بالای مردم نشون داد، به این معنیه که مردم با اعتماد به نفس بالایی به خودشون، به فستیوال ها، به اومدنشون تو خیابونا و حتی به رأی بله که رأی و مشارکت بالایی دادن، این اعتماد و اتحاد تو خود مردم جامعه کردستان عراق بیشتر میکنه. ما همه مشاهدیم، نسل ما حداقل از نزدیک شاهد بودیم که مردم عراق و مردم کردستان عراق از سال 90 به بعد و با حمله صدام به کویت و جنگ خلیج و تمام اون مصائبی که روی مردم سوار شد و مملکت تبدیل شد به مملکت جنایت و خونینی علیه مردم، میلیتاریزم بین المللی، میلیتاریزم امریکا و کشورهای ائتلاف، بالاخره اینا تأثیرات خیلی مخربی روی روحیه و جسم و شادی مردم گذاشت. به نظر من مردم تو این فستیوال میخواستن نشون بدن که از شر اون شرایط میخوان خلاص بشن و به خودشون اعتماد بکنن و در عین حال اینو اضافه بکنم که مردم شهرهای کردستان عراق از 2 سال قبل وارد همچین پروسه‌ای شده بودند که ما شاهدیم که اعتراضات بسیار با شکوهی در خیابونها برای حقوقها، برای علیه بیکاری، علیه فساد و دزدی و شرایط نابسامان اقتصادی که اقلیم کردستان، احزاب ناسیونالیستی، بارزانی و اتحادیه میهنی و گوران و تمام این احزاب دخیل در سرنوشت مردم در کردستان ایجاد کرده بودند، خیلی تظاهرات ها، اعتراضات، اعتصابات و نمایش های اعتراضی بسیار کوبنده و وسیعی در شهرهای کردستان عراق برگزار شد. به نظر من رنگ و بوی فستیوالا نشون میداد که این مردم میخواهند
از وضعیت کنونی بیرون بیان و اون شرایطی که از 2 سال قبلم بوده ادامه بدن و به نظر میرسه که اوضاع بعد از همه پرسی از این لحاظم بسیار بسیار روشن‌تر و چشمانداز بالاتری برای رودررویی مستقیمتر مردم و جامعه با احزاب اقلیم و خواستها و مطالبات انسانی و معیشتی که مطرح شده، این خواستها با بسیار فشار بالا و اعتراضات بالایی حتما در صحنه سیاسی و اجتماعی جامعه عراق خودنمایی میکنه و جلو میاد. خب این رفراندوم قراره که به این شرایط پاسخ بده و حل کنه این شرایطی که شما بهش اشاره کردین. مشخصا من اعتراض مردم رو دارم برای میگم. یه مسئله معینیه. رفراندوم نه برای انقلاب بوده، رفراندوم نه برای معیشت و حتی یه خواست اقتصادی مطرح نشده. خود رفراندوم بالاخره شرایطیه که از چند دهه گذشته در کردستان عراق مسئله ملی مطرح بوده و این رفراندوم به اصطلاح شرایطی به وجود میاره که بالاخره مردم یک گام جلوتر در سرنوشت خودشون دخالت کردن و این شرایط جدیدی رو برای جامعه ایجاد میکنه. وگرنه خود نفس رفراندوم با هیچ شعار مطالبات اقتصادی به اصطلاح مطرح نشد. برای جدایی و رأی به ماندن یا نماندن بود و این همه پرسی که با این همه مشارکت بالاتر 3 میلیون نفر مورد استقبال قرار گرفت برای این بود. ولی این تبعات بسیار عمیق سیاسی و اجتماعی داره که عرض کردم اینا را ما شاهد خواهیم بود در آینده اوضاع سیاسی در کردستان عراق. نسان نودینیان، با توجه به فرصت محدودی که داریم امیدوارم بتونیم به سوالای بعدی پاسخهای یه مقدار کوتاه‌تر بدیم تا برسیم به همه نکاتی که اینجا من یادداشت کردم بتونیم بپردازیم با این امید. به هر حال اینجا به این مسئله میرسیم که کشورهای همسایه عراق مثل ایران، مثل ترکیه، اینا یه جورایی هم مخالف رفراندوم بودن هم تهدید کردن. جمهوری اسلامی حتی میتونم بگم که قدمای بزرگتری برداشت، حتی توپباران کرد، مرزاشون رو بستن و به هر صورتی که تونستن تلاش کردن که جلوی این رفراندوم گرفته بشه. الان که این مسئله اتفاق افتاده، کردستان مستقل آیا با خطری از جانب همسایه‌های خودش روبرو خواهد بود؟ قطعا روبرو خواهد بود. ما در همین 2 دهه گذشته شاهد به عنوان مثال عرض میکنم جدایی کوسوو بودیم در 2008 و کشورهای هرچند یه نظر مساعدی تو اروپا به این جدایی بود، اعلام جدایی کوسوو، ولی بالاخره مورد استقبال قرار نگرفت. بعد از 2-3 سال و به مرور الان 111 کشور از استقلال کوسوو دفاع میکنن و به رسمیت شناختن. ایران و ترکیه اولا منافع به اصطلاح متمایزی دارند دخالتشون در کردستان عراق. ترکیه بالاخره تسلط بالای اقتصادی داره و توسط احزاب اقلیم به ویژه حزب بارزانی تونسته اپوزیسیون کرد، احزاب کرد، PKK و احزاب دیگر رو کنترل بکنه. اگر دولت اگر اقلیم کردستان بعد از این رفراندوم بخواد و بتونه این منافعش رو تأمین بکنه، قطعا به نظر من ترکیه عقب نشینی میکنه و از این شرایطی که الان که شرایط تهدیده کمتر میشه. در مورد ایران هم همچنین. ایران اندازه ترکیه تسلط اقتصادی نداره، ولی ایران منتظر میمونه ببینه رابطه اپوزیسیون مخالف جمهوری در عراق با این بسا بعد از اعلام دولت بسا کردستان و استقلال چطوره و بالاخره اینا یکسان نیست و همیشه هم ثابت نمیمونه. امروز هم تو مجلس 210 نماینده یه بسا اطلاعیه‌ای دادن، محکوم کردن و تهدید کردن. تمام اینا موقعیت به نظر من گذراییه که به مرور زمان و به مرور وقتی رابطه این بسا رفراندوم و همه پرسی با خود جامعه و با دولت مرکزی به اصطلاح تعریفتر بشه، شکل بگیره، دولت‌های منطقه هم به نظر من سیاستشون عوض میشه. در هر صورت فعلا اینا جریان‌های خطرناکی هستن و تهدیدم کردن. نکته‌ای که اینجا مطرح میشه اینه که
این اتفاقی که الان در کردستان عراق افتاده تاثیرش روی کردستان ایران چجوریه؟ همطور که هممون شاهد بودیم علیرغم تهدیدهای جمهوری اسلامی و علیرغم مخالفت جمهوری اسلامی، مردم تو شهرهای کردستان به خیابون اومدن، اعلام همبستگی کردن، رقص برگزار کردن، پایکوبی کردن و غیره. چه تأثیری میتونه داشته باشه؟ نظر من تأثیر داره، چون مسئله ملی تو کردستان ایران، عراق، ترکیه، تمام اینا وجود داره و این تلویزیون ها و رابطه نزدیکی که مردم کردستان ایران با کردستان عراق دارن و بخشن در تعداد زیادی از شهرها رابطه فامیلی و اقوام و دوستی و ازدواج ها وجود داره. این رابطه و این بسا همه پرسی در مردم کردستان ایران هم تاثیر داره. همچنان که خودتون اشاره کردید روز 25 بعد از ظهر 25 سپتامبر در شهرهای کردستان ایران، بانه، سقه، سنندج، مریوان و جاهای دیگر فستیوال‌های شادی علیرغم برگزار شد، علیرغم اینکه رژیم اسلامی اعلام به اصطلاح میلیتاریزه کرده بود، نیروهای نظامی زیادی رو تو خیابون‌ها مستقر کرده بود، تهدید کرده بود و مردم به اصطلاح از این فستیوال و از این به اصطلاح همه پرسی استقبال کردن و این به نظر من این تأثیر رو داره. ولی خب مردم هم میدونن شرایطی که تو کردستان ایران هست یه مقدار متفاوت‌تره. ما از قدیم و ندیم مسئله کرد رو مطرح کردیم و راه حل رو پیشنهاد کردیم، ولی کلا فکر میکنم تأثیرات سیاسی بالایی داره و همچنان که عرض کردم در به اصطلاح اعتماد به نفس و شکلگیری این نوع فستیوالا به نظر من مؤثر بوده. و اما در رابطه با ناسیونالیسم، هم احزاب ناسیونالیسم هم کسانی که این به اصطلاح دید رو دارن، ناسیونالیستی به قضایا نگاه میکنن، این مسئله رفراندوم چجوری تاثیر میذاره؟ وقتی که توی مثلا این رسانه‌های مجازی و غیر دنیای مجازی وقتی آدم به این مسئله نگاه میکنه، از جانب خیلی از ناسیونالیست‌ها این خیلی با روی باز پذیرفته شده، خیلی خوشحالن و فقط خود مسئله استقلال رو بسیار مثبت ارزیابی میکنن. میخوام ببینم که بعد از این مسئله رفراندوم ناسیونالیسم چجوری تحت تاثیر قرار میگیره؟ بالاخره احزاب ناسیونالیست و گرایش ناسیونالیستی در کردستان عراق، در ایران و به عراق و ترکیه و تمام جاها حضور دارن و به ویژه در کردستان عراق بالاخره یه ویژگی بالایی هم داره، در حاکمیت هستن. ولی احزاب ناسیونالیستی نمیتونن از این موقعیت همه پرسی استفاده زیادی ببرن، به دلیل اینکه یه تجربه اجتماعی مهم در کردستان عراق به بوته آزمایش گذاشته شده. خود این خیلی به نظر من مهمه. اگر شما دقت بکنی محبوبیت و به اصطلاح موقعیت احزاب ناسیونالیستی قبل از اینکه به قدرت برسن و این شرایط اقلیم کردستان درست بشه بالاتر بود از دوره‌ای که الان هست و در قدرتن و در نتیجه مردم تجربه کردن حاکمیت و در قدرت بودن احزاب ناسیونالیستی، فساد، دزدی، چپاول و به اصطلاح زندگی فرعونی میلیونی و میلیاردی برای یک اقلیت کوچک از کسایی که کار به دستهای این احزاب ناسیونالیستی هستند و در ضمن رابطه خونین و جنایتکارانه دیپلماسی که این احزاب ناسیونالیستی با دولت‌های منطقه به ویژه ایران و ترکیه داشتن، اینا تجارب ساده‌ای نیست و مردم اینا را دیدن. به نظر من موقعیت و محبوبیت احزاب ناسیونالیستی بیشتر نشده، بلکه از چند سال گذشته به ویژه هرچی مسئله حاکمیت و معیشت و قدرت اقتصاد و اداره جامعه به شکل پهناورتری مطرح شده، به اصطلاح
ناخردی و بی لیاقتی و در عین حال دزدی و فساد احزاب ناسیونالیستی هم بیشتر روی صحنه سیاسی جامعه اومده. دو سه تا از احزابشون به نظر من کلا در بدترین موقعیت هستن. اتحادیه میهنی در حاشیه سیاست تو کردستان عراق قرار گرفته، همچنان که یه حزب دیگه به عنوان حزب تغییر یا گوران الان تو این موقعیت مسعود بارزانی و حزبش هستن، ولی اینا هم آنچنان محبوبیتی ندارن که در گذشته داشتن. همه پرسی قرار نبود که محبوبیت اینا را دوباره به صحنه جامعه برگردونه. مردم اومدن که در سرنوشت خودشون دخالت بکنن و خواهان جدایی و استقلال کردستان بودن. به این دلیل میخواهند بالاخره با یه هیئت حاکمه مشخصی طرف بشن که خواست و مطالبات به خودشون رو مطرح بکنه و بعد از این به نظر من صحنه رو در روی جامعه به لحاظ طبقاتی حادتر میشه و این یکی از مشخصه های برجسته این روزها بعد از همه‌پرسی و رفراندوم خواهد بود. خیلی به نظرم مهمه و جا داره که در مورد همون خواسته و مطالباتی که شما الان گفتین که بالاخره مردم باید بتونن به یک جایی مراجعه بکنن، حرفشون رو بزنن و بگن مطالبهشون چیه. از نظر شما مطالبات مردم در کردستان مستقل چی میتونه باشه و چجوری میشه این خواستها و مطالبات رو تقویت بکنیم؟ چه کار باید کرد؟ تقویتش به نظر من در گرو اینه که چپ و جریان‌های سوسیالیستی جامعه، اونا که برنامه‌های روشنی دارن، بیشتر تو صحنه جامعه بیان و دخالت بیشتری بکنن. در این حال به نظر من یک کارهای مهمتری که بایستی انجام بشه بعد از این همه پرسی، به حساب مشخص کردن مطالبات و خواستایی که از چند سال قبل جامعه حول اون اعتراض کرده، تظاهرات کرده. مسئله تأمین معیشت، حقوقها، پایان دادن به فساد اقتصادی و مالی که تو اون جامعه وجود داره، مسئله لغو اعدام که البته خوشبختانه خیلی کم بوده و کم ولی وجود داشته ولی کم بوده، مسئله تروریسم که در کردستان عراق وجود داشته، تعدادی از ژورنالیست های مخالف این اقلیم کردستان ترور شدن، مسئله حقوق و دفاع از آزادی زن و رهایی زن. تمام اینا مطالبات سیاسی و اجتماعی که در چند سال گذشته حول و حوش این به اعتراض بوده. مردم خواهان معیشت به مکفی بودن، حقوقها را بایستی به موقع پرداخت بکنن، حقوق کافی در سطح تورم و خط فقر در اون جامعه. الان تعداد زیادی بیکار شدن، حل مسئله بیکاری و در عین حال یه بخش از زندگی مردم در کردستان عراق از طریق مرزها تأمین میشه. این باعثی تعریف بشه، اتحادیه ها و تشکل های کارگری درست بشه که تعداد زیادی کارگرای مهاجر در کردستان عراق کار میکنن، حقوق اینها بسیار مشخص بشه. خیلی وقتا ما شاهدیم که کارفرماهای اون به اقلیم کردستان پول کارگران رو پرداخت نمی کنن. تمام اینا مطالباتی که من میگم در چند سال گذشته شعارهای اعتراضی بوده. به نظر من یه خواستی و یه کار مهم دیگری میتونن انجام بدن اینه که اگه بتونن یه تشکلی، یه جمعیتی، یه نهادی در دفاع از حقوق پایه‌ای مردم کردستان عراق تشکیل بشه و این حقوق پایه‌ای موادش همون برنامه‌هایی که برنامه یک دنیای بهتر ما داریم و یا حقوق پایه‌ای مردم زحمتکش که تمام ارکان دموکراسی، اقتصاد و سیاست رو در بر میگیره، اینو رو به جامعه مطرح بکنن و نهاد پرقدرتی بشه. این به نظر من میتونه یه فاکتور مهم اجتماعی در جامعه کردستان عراق بعد از این رفراندوم باشه و به نفع بسا انسانیت، جامعه بسا امروزی که کمتر فقر و فساد و بسا نداری توش هست
تمام بشه. تو کردستان عراق مسئله تأمین بهداشت، تأمین دارو، تمام اینا عرصه های مختلفی از اعتراض بودن. به نظر من اینا را بایستی تقویت بکنن. همچنان که گفتم در یه برنامه به عنوان برنامه حقوق پایه‌ای و پلتفرمی که بالاخره بتونه این شعارها را حول هوش اون پلتفرم مطالبات به اصطلاح بسیج بکنه، اینو ارائه بدن. به نظر من این کار بسیار مهمیه و زمینه داره و جامعه کردستان از چند سال قبل با این اعتراض اومده و ناآشنا نیست و میتونه رشد بکنه و اقبال بالایی داره که مورد استقبالم قرار بگیره. کوتاه ازتون میخوام که توضیح بدید که ببینیم حزب کمونیست کارگری آیا وظیفه‌ای برای خودش در این رابطه قائل میشه؟ قطعا ما وظیفه داریم. ما حزب کمونیست کارگری ایران حزبیه که برای به نظر من طیف وسیعی و میلیونی به نظر من بدون اغراق از چپها و از مردم جامعه شهرها برای اینا آشناست، شعار و مطالباتش. به نظر ما میتونیم، ما بایستی وارد یه جدل سیاسی و طبقاتی بشیم، به مشکلات بسا این جامعه جواب بدیم و تا جایی که میتونیم یه نهادی بشیم، یه حزبی بشیم که تا الان خوشبختانه تلاش کردیم ما این کار رو بکنیم که بتونیم بسا چپها و سوسیالیست ها و تعداد زیادی از کمونیسم کارگری که در اون مملکت حضور دارن و حزب خودشون دارن حول و حوش برنامه یک دنیای بهتر اینا را تقویت بکنیم. به نظر من ما وظایف خیلی رو در رو و جدی در کردستان عراق و همچنان که در عراق داریم، بنا به دلایل مختلف و تاریخی که کمونیسم کارگری در اونجا تأثیر داشته و یک دلیل تاریخی مهم اینه که کمونیسم کارگری حزب خودشو در کردستان عراق و در عراق بنیان نهاده و حزب بی ربطی نیست به لحاظ سیاسی و اجتماعی و طبقاتی. صاحب حزب کمونیست کارگری بوده و تشکیل حزب کمونیست کارگری در دوره منصور حکمت نتیجه این تلاش ها است و ما به نظرم به همین دلیل تاریخی و سیاسی میتونیم و تاثیرگذار در جامعه کردستان عراق باشیم. خیلی متشکر از شما نسان نودینیان. من از شما تشکر میکنم. بله بینندگان گرامی، گفتگوی ما رو میشنیدید با نسان نودینیان در رابطه با رفراندومی که در کردستان عراق انجام شد. امیدوارم مورد توجهتون واقع شده باشه. سیما بهاری هستم، برای شما ساعات و لحظه‌های شادی آرزو مندم. سربلند باشید.